модар муқаддас аст. ин мафҳум барои ҳар як инсон хеле азиз аст. дар синфи шашуми муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 бо роҳбарии яке аз омӯзгорони фаъолу эҷодкор Холова чорабинии маърифативу фарҳангӣ таҳти унвони модар сарчашмаи зиндагӣ гузаронида шуд. салом гӯям саломи шодмонӣ расад аз номи мо бо меҳрубонӣ. ассалом эй меҳмонон муҳтарам аҳли нишаст, сад саломи оташин баҳри шумо бо сад ҳавас. ассалому алайкум омӯзгорон ва модарони азиз. мо имрӯз хонандагони синфи шашиве баҳри шумо чорабиниро пешкаш намудем. бо ҳамон дасте ки шабҳои дароз чашми шаҳло карда бо аз хоби ноз аллагӯён тифлро хобондаӣ то саҳар гаҳвора аш ҷунбондаӣ. бо ҳамон дасте ки ширам додаӣ сӯям оғӯшат калон бикшодаӣ. бо ҳамон дасте ки шодам борҳо пок карди ашки чашмони маро. гӯянд маро чу зот модар пистон ба даҳон гирифтан омехт. шабҳо бари гаҳвораи ман бедор нишасту хуфтан омехт. як ҳарфу ду ҳарф бар забонам алфоз ниҳоду гуфтан омехт. дастам бигирифту по ба по бурд то шеваи роҳ рафтан омехт. пас ҳастии ман зи ҳастии эст то ҳастаму ҳаст дорамаш тест. намехоҳам барояш гард бошад дилаш дар зиндагонӣ сард бошад. таваллуд дорам аз холиқ якто вуҷуди модарам бедард бошад. ман аз ҳастии ӯ шукрона дорам ба мӯйҳои сафедаш шона дорам. ба ҳар ҷое равам бо амри тақдир бигӯям сарвате дар хона дорам. дар миёни кӯҳсорон бо навои обшорон бо сафои чашмасорон бо суруди боду борон бо дуруди навбаҳорон ҷон ато кардӣ маро ҷон ато кардиву худро костӣ. рӯзу шабҳо дар сари гаҳвораи ман модари ман модари ғамхораи ман модари ман модари бечораи ман. модарон олиҳаи якдонаи дунё шумо модарон дар ин ҷаҳон маънии маъниҳо шумо. چشمت مستی مستی جادو نگاهت مثل چشم آهو حیانت دل عاشقم را همیشه میبرد از تو. چشمت مستی مستی جادو نگاهت مثل چشم آهو حیانت دل عاشقم را همیشه میبرد از تو. همیشه میبرد از تو. دانه رقت دانه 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 رو دشتناش میکند دیوانه. بیا بیا بودم از فراقت مکن مکن تو دیگر بهانه. بیا بیا بودم از فراقت مکن مکن تو دیگر بهانه.
نکن تو دیگر بهارم بیا بیا بردم از خیابت نکن نکن تو دیگر بهارم دانه رود دانه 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 آتش تناش میکنم دگارم بیا بیا بردم از خیابت نکن نکن تو دیگر بهارم شما نفس؟ نفس رحمت شما چه خیر؟ نفس کارهایتان چه خیر؟ نفس کارهای شما چه خیر؟ از نویگری های دیها خبر داره؟ نه چی شده است به دیها؟ خاله زهرا پسردار شده است. واه چه خیر نفس با پسرش چی نام گذاشته باشد؟ لایق نام گذاشته است. لایق. واه چه خیر نفس شاید لایق دور و زمان کرده. شاید آمین. ها گفتگی برین و گاه هاربندانی لایق بوده است. زنهای دیه را هم نیز خبر کنید. میلش؟ خوب میلش. طفلی گریانم کلان شد در جهان از من نشان شد. طفلی گریانم کلان شد در جهان از من نشان شد. داستان شد داستان شد داستان شد داستان شد. اختری تابانی مادر مهره پیمانی مادر. اختری تابانی مادر مهره پیمانی مادر. حاصل خودکاهی دید دولت و دورانی مادر. طفلی گریانم کلان شد در جهان از من نشان شد. طفلی گریانم کلان شد در جهان از من نشان شد. داستان شد داستان شد داستان شد داستان شد. مادر کلمه است زیبا و شنیدنش گوارا. کلمه است که حتی از زیبایی گل نازنین تر است. وقتی که ما این کلمه را به زبان می‌آوریم به جهان وارد می‌شویم.
جهانی پر از مهر و شفقت، صمیمیت، جهانی که در آن سرودی الله طنین انداز است، در دنیا گرمتر از مهر، شیرینتر از شهد و شکر، بالاتر از توانایی و قدرت و نرمتر از دلی مادر چیزی نیست. مادر چه کلمه زیباست و گوارست. وقتی که ما این کلمه را به زبان میگیریم از چشمانمان اشک میبارد، زیرا مادر با یک دست گهواره و با دست دیگر دنیا را تکان میدهد. مادر از شام تا روز و از روز تا شام در سر گهواره نشسته با یک مهر و محبت فرزندش را به وایه میرساند. مادر قیمتترین نعمت روی دنیاست. بیهوده نگفتند که مادر فرشته روی زمین است. سری تعظیم فرود آرم به پایت، دل و جان را نمایم من فدایت. الها تا ابد فرخنده باشی، همیشه تا نمایم من دعایت. حمد و ثنا بادا به زن به مادر بر سرچشمه حیات مظفر. آری زن مادر به هر یکی ما عزیز است. اگر مادر نباشد دنیا به ما وجود ندارد. مادر به قدمهای تو سر میمانم، هر حرفی تو را دور و گوهر میدانم. در راه حیات مشکل پیش آید، من پند تو را نقطه کشا میدانم. مادر چه خیلی کلمه شیرین و تلفظش با گوش هر یک شخص گواراست. وقتی که این کلمه را به زبان میاره پیش نظرمان مادری غمخوار و دلسوز ما نمودار می شود. مادر فرزندش را با خون جگر کلان می کند تا در وقت پیری عصای دستش باشد. یک شب آن رنج که مادر کشید با دو جهانش نتوان برکشید. مادر چه کلمه زیبا و دلنشین است. وقتی این کلمه را به زبان می آوریم یک شخصی مهربان، مشفق، زیبا و دلسوز پیش نظر نمودار می شود. مادر ما را به وایه رسانیده حتی یک بار هم منت نمی کند. ما باید مادر خود را حرمت و احترام کنیم. مادر چه کلمه زیبا و مقدس می باشد. وقتی که ما این کلمه را به زبان می آوریم پیش نظرمان شخص دیده می شود که از چشمانش نور می ریزد. این نورها ما را به راه حیات می آموزاند. بله، بسیار شاعران و نویسندگان درباره مادر شعر و سرودها ایجاد کردند. چقدر که سخنها درباره مادر گوییم کم است، زیرا مادر در تمام مشکلات کنارمان هست و به ما یاری می‌دهد. مادر این بهشت روی زمین میباشد. مادر سرچشمه خشک‌نشونده حیات انسانی است. کلمه مادر عبارت از 5 حرف است و هر یکی رمزی یک معناست. حرف مهر، آداب، دل، عقل و رحم است. برابر این کلمه را به زبان گرفتن پیش نظرمان شخص مهربان، غمخوار و دلسوز با آداب و رحمدل نمودار می شود. مادر هر یک فرزند خود را با مهری به اندازه و محبتی به پایان و وایه می رساند. مهر و محبت مادر نسبت به فرزند به مثل است. مادر طفلش را هنوز در وقتی در بطنش بودن دوست می دارد و احتیاط می کند. تمام فکر و ذکرش صحت و سلامت طفلش را به دست گرفتن است. در حقیقت مادر یگانه شخصی مونس و غمخوار برای هر یکی ماست.
بگذشت حال مرا به مادرم من، چو مرغی خسته به بال و پرم من. بگذشت حال مرا به مادرم من، چو مرغی خسته به بال و پرم من. نهاده در جوانی داغ در دل، کنون این داغ بر خاک میبرم من. نهاده در جوانی داغ در دل، کنون این داغ بر خاک میبرم من. سری قبرت نشینم مادری جان، به یاد تو بریزم اشک سوزان. زی دوریت بینالم من شب و روز، که تا هست در تنی مسکینی من جان. نیافتم چاره بهری دوایت، دلی صد پاره‌ام سازم فدایت. سرود با خونی دل کردم ایجاد، ایا مادر من امروز از برایت. بگذشت حال مرا به مادرم من. به نورش گرچه این خورشید خاور، فرا گیرد جهان را سراسر. نمی گردد ولیکن آن برابر، به این پرقوتی با مهر مادر. فقط مادر به گرمی و سرما، همیشه در سری گوهاره ما. نکرده میجه ته بینشسته شبها، کلان کرد گرفته در بر. وجودش چون به فرزند از پیوند، و را خواند به خود جان و جگربند. اگر خار خلد بر پای فرزند، دلی مادر شود محزون مقرر. برای فکر و یادی پر امیدش، برای حرمتی موی سفیدش. به جان هم خدمت و حرمت کنیدش، نباشد تا که چشمانش شهید کرده. تو دیگر به پیشوازم دمی در نمی برایی. تو دیگر به لخچه خود بری من نمی سرایی. پسری عزیزم آمد، پسری غزل نویسم آمد. تو دیگر فرار کردی به جهانی سرد و خاموش. تو دیگر نمی کشایی به نبیرگان تاغش. که دهی دعای اقبال، که ببخشی نیروی پروبال. ایا مادر حبیبی بی‌بهایم، طبیبی حاذق و درد آشنایم. اگر بنده فتد در پای بختم، دعای نیکی تو مشکل کشایم. ایا مادر از سایت می شوم من، یک عمره هم نوایت می شوم من. تو هستی و با منو من سربلندم، میانی اهل عالم بگزندم. مادری بیچاره ام از گردودار در جوانی پیر شد. به اختیار یافتم آخر خبر از حال او. تا پدر گشتم شدم من بچه دار. در سری راه است گرد مادری غم کشته من. شعر درد و آه جانم بیت خون آغشته من. بگذرند از پهلوی تو مردمان، گاه بالا گاه پایان. گه سواره گه پیاده با تکاپوی زیاده. آن یکی آمین کند سوی مزارت. مادرت گفتی که باشد هم جوارت. دیگر پروای صد محشر ندارد، گویا مادر ندارد. مادرم ای مادری جان پرورم،
پیش پایت سر میهم ای سرورم. کودکم من در نگاهت تا هنوز میگذاری دستی شفقت بر سرم. دوست میدارم تو را تا زنده ام، با هوس‌های زیادم زاده ای. تو برایم نام زیبا مانده ای، تو به من زیبایی خود داده ای. ایا مادر، امیدی من تو هستی، گلی بختی سفیدی من تو هستی. توی خورشید اندر روزگارم، توی باغ و توی فصل بهارم. بهار آید برایت گل بچینم، گلی خندانی رویت را ببینم. فدایت میکنم جان را برایت، نبینم هیچگاه من در دوزخ. ایا مادر، مداری من تو هستی، گلی اول بهاری من تو هستی. نخشکت چشمه شعر و سرودم، زیبا سرچشمداری من تو هستی. مادر جان و دلی من، مادر تاج سری من، دنیا قشنگ و زیباست وقتی هستی غری من. خدا گیم خدا جان، مرا دادی مادر جان، همیشه در پناهت نگاه دارد خدا جان. کسی جایت نگیرد مادری جان، من میمیرم برایت مادری جان. برای من عزیز و مهربانی، شبم خاکی پایت مادری جان. شبم جایت نگیرد مادری جان، من میمیرم برایت مادری جان. برای من عزیز و مهربانی، شبم خاکی پایت مادری جان. شبم خاکی پایت مادری جان. آموزگاران عزیز و مادران گرامی، من میخواهم از فرصت مناسب استفاده برده راهبر سیفمان طاهر را با فرارسی این عید زیبا تبریک نمایم و برای